با دردها و بیماری‌های خود خداحافظی کنید. سلامت و آرامش خود را در محصولات کاملا گیاهی میترا هلت بجویید. محصولات میترا هلت برای پیشگیری از ابتلا به بیماری‌ها از کودکی تا کهنسالی همراه شما است. ارسال به تمام نقاط دنیا. آرامش و سلامت خود را در دستان دکتر میترا ذکریایی بجویید. تلفن سفارش 415-450-5044. میترا هلت. www.mitrahealth.com. هر کجا هستید آرامش را به زندگی دعوت کنید. جوانی و زیبایی حق شماست. من دکتر میترا ذکریایی برای رسیدن به یک زندگی شاد، آرام و سالم همراهتان خواهم بود. با درودی به زیبایی لبخند کودکان و با سپاس از خداوند که یک بار دیگه، یک ساعت دیگه در کنار شما هستم. من دکتر میترا ذکریایی هستم و امروز روز پنجشنبه ساعت 5 بعد از ظهر، روز 28 می 2015 و این برنامه به طور زنده از کانال عصر امروز داره پخش میشه. اگر شما ساعت دیگری در تلویزیون دیگری این برنامه رو میبینید، برنامه باز پخشه. لطف کنید با شماره 415-450-5044 تماس حاصل کنید. خوشحال میشم. و در ضمن باز هم یادآوری میکنم، اینو هر بار که میگم به دلیل اینکه تو اون هفته اتفاق میفته مجبورم تکرارش کنم. خواهش میکنم ازتون وقتی که برنامه زنگ میزنید و من جواب نمیدم، مسیجی که میذارید شماره تلفنتون رو بذارید، مخصوصا اگر تلفنتون کالر آیدی نداره، یعنی نو کالر آیدیه. من هیچ راهی ندارم که به شما جواب تلفنتون رو بدم، پس خواهش میکنم شماره تلفنتون رو بذارید برام اگه میخواین که بهتون زنگ بزنم، ولی که خب مسئله نیست. سوال زیادی بود درباره فلوراید در آب. من همیشه راجع به آب صحبت میکنم و میگم چجور آبی باید بخورین. آب باید قلیایی باشه چون بدن ما را قلیایی کنه. بدن ما اسیدیه، اکثر ماها بدنمون اسیدیه، خیلی کم از ماها هستیم که بدنمون پیه چه بدنمون 7.4 باشه، بسیار خوب باشه. اکثر کسایی رو که دیدم 7.0 بود مثلا، با حالت نوترال بود ولی باز هم اسیدیه. باید 7.4 باشه تا به صورت قلیایی باشه، بدن این قدرت رو داشته باشه که بتونه مقابله کنه با بیماری ها، یعنی سلول هامون سالم باشن. خب بنابراین برای تمیز کردن و برای قلیایی کردن بدنمون یکی از بهترین راه ها همون آبیه که من تو وبسایتم هست، دستگاهشو بهتون نشون دادم و اون یکی از کاراش البته قلیایی کردنه. اشتباه نگیرید، فکر نکنید اون فیلتر آبه. اگر من خونم حتی فیلتر آبم داشته باشم اونم باید داشته باشم. اتفاقا الان اون مسیجی رو که گذاشتن اصلا یادم رفت، تشکر میکنم از اتاق فرمان. بله اینو تو پرانتز بگم، فردا 29 می ساعت 8:30 بعد از ظهر یه سخنرانی، یک گرد همایی هست توی کمبل، ساعت 8:30 بعد از ظهر تو کمبل کامیونیتی سنتر. و روز یک شنبه بعد از ظهر که در رابطه سلامتی و آب، چه آب و سلامتی چه رابطه‌ای دارن، در ساراتوگا ساعت 12:30. این آگهی که اونجاست برای ساعت 12:30 روز یک شنبه است تو ساراتوگا. حتما اونایی که سنازه زندگی میکنین دیگه میدونین که کجاست. یه برنامه داریم، یه گرد همایی داریم تو روز مارکت تو ساراتوگا، چون روز مارکت دوتا است. ولی روز جمعه تو کمبل کامیتی سنتر ساعت 8:30 شبه که ما قراره دور هم جمع شیم و صحبت کنیم راجع به اینکه چطور جوون و سالم و شاداب زندگی بکنیم. امیدوارم ببینمتون. به هر حال راجع به آب که داشتم میگفتم، بله آب رو باید قلیایی کنیم. یکی از این کارهایی که میکنه که کار بزرگیه قلیایی کردنشه. بعد میاد بدن رو آب رو یونیزه میکنه و این باعث میشه که سلول ها تمیز بشن، یعنی این رادیکال های
آزاد دور سلول رو تمیز میکنه و سلول سالمه، میتونه به کار خودش ادامه بده. راجب فلورایدی که توی آب پرسیده بودید، ببینید اگر توی آب که نمیریزن، اگر پتاسیم فلوراید بریزن 99% بهتر از اینیه که الان میریزن، چیزی رو که الان میریزن. و خود سازمان، خود هلت دپارتمان آمریکا وقتی که اینو امتحان کردن آبو، قبول کردن. جالب اینه که قبول کردن که آبشون مسمومه، برای اینکه هگزان فلورو سیلیکیک اسید میریزن توش که این خودش باعث میشه ارسنیک به وجود بیاد. البته تنها تو آمریکا نیست، تو کانادا میریزن و تعداد زیادی به خاطر مسمومیت های که در رابطه با ارسنیک کشته شدن. خب این اگه به این صورت نباشه، اون ارسنیکی هم نیست و خیلی سالم تر میشه اگه به صورت پتاسیم فلوراید بریزن. این دستگاه اون فلوراید رو از بین میگیره، خب از بین میبره، یعنی نمیذاره فلوراید، اونو تصفیهش میکنه، جلوگیری میکنه ازش که فلوراید بیاد. البته ناگفته نماند که کلسیوم و پتاسیم و مگنزیوم و اینا میاد از اونا. دستگاه بسیار جالبیه، توی وبسایت من تشریف ببرین، کنگم وادر یه دکمه هست، بزنید بخونید راجع بهش حسابی، بعد راجع به اینکه چه فرقی اونا میکنن میتونین زنگ بزنین با هم دربارش صحبت بکنیم. و این یکی از کارهایی که من میدونم تا چند سال آینده همه ماها تو خونه هامون خواهیم داشت، ولی حالا برای خیلی از ماها ناآشناست. ما پول آب میدیم، آبی رو میخریم که اسیدیه، آبای بیرون همه اسیدیه. من سالهاست دارم اینو میگم و سالهاست دارم میگم این پلاستیک هایی که آب رو میریزن توش، خود اونا سرطانزاست، اونا سرطانزاست، اونا سرطانزاست. یعنی خیلی هم محکم و خوب دارم میگم و پشت این حرفم هم وای میستم. اگر نیست، اگر سندی دارین که این کار رو نمی کنه، خواهش میکنم به من بگید اگر غیر از اینه. خب اینو CNN 48 ساعت تمام داشت میگفت که این پلاستیک هایی که آب رو میریزن، خود اون پلاستیک سرطانزاست. پلاستیک شما پولشو میدین و بعد میندازین تو سطل آشغال، پلاستیکی که معلوم نیست چقدر آب توش مونده، یک آب مونده که هم یخ زده هم جوشیده شده هم کلی مونده رو پول میدیم میخریم. یکی از بهترین خواص آب باید باشه فرش، تازه باشه. حتی اینایی هم که این دستگاه رو دارن، بعضیا گفتن میخوان که آب سرد باشه، خیلی دوست دارن آب خنک باشه بخورن، که من بهشون گفتم اینو میتونن بریزن توی پارچای شیشه ای، بیشتر از، یعنی حد اکثری که میتونین توی یخچال بذارین 24 ساعته، کمتر از 24 ساعت تمومش کنین، فردا تازه تازگی آب شادابی میاره و بدن ما رو، سلول های ما رو شاداب میکنه. یه چیزی که تو بطری معلوم نیست چیه، از کجا اومده و چند وقت اون بطری بوده که چیزی به بدن ما نمیده، که بدنی که هر سلولمون پر از آبه، دونه دونه سلولای بدن ما. به هر حال روش فکر کنیم. من از خیلی ها شنیدم که گفتن که بابا شما، هم به دوستام گفتن هم کسایی که تو خودشون به من گفتن، خانم شما همش میگی ما اینو نخوریم، اینو نخوریم، اینو نخوریم، پس ما چی بخوریم؟ اتفاقا من همیشه میگم اگر اینو نمیخورید چی رو بخورید، ولی گاهی اوقات ما مغزمونو، هممون اینطوری، منم همینطورم، اونی رو که دوست داریم میشنویم و قبل و بعدش رو گوش نمیدیم. هممونیم از بچگی، یعنی بچهای کوچولو هم همینن، ببینیم بچه‌ها که خیلی دیگه بدترن، بچه‌ها حرفایی رو که میزنیم دقیقاً یک کلمه خوبشو میگیرن، میگن شما اینو گفتین. ماهام همینیم، یه جمله بزرگ، یه جمله که مثلا 5 جمله که من میگم، یه جملهشو شما به من میگین. بله خیلی چیزا رو میگم نخورید، ولی میگم به جاش چی بخورید. حالا از چربیایی که خوبه میگم، از خوبیای چربی میگم. البته من آنچنان بد از خود چربی هیچ وقت نگفتم، چون همیشه میگم بدن ما احتیاج به چربی داره. خب اگه چربی نباشه سوخت و سازی نمیتونیم انجام بدیم، خیلی مهمه، مخصوصا سنمون که میره بالاتر، اسنشیال فتی اسید احتیاج داریم. خب چربی خوب احتیاج داریم، این چیزیه که باید به بدنمون بدیم. ولی حرفی که هست اینو قشنگ گوش کنین،
چربی های بد رو از چربی های خوب باید جدا کنیم. اونی که بدنمونه، چربی که بدنمونه احتیاج داره بهش بدیم، نه چربی رو که خیلی خوشمزه تره تو چیپس و فرنچ فرایز هست. خب یه چربی که از صبح جوشیده تا ساعت 12 شب اونو یه چیزی هم اضافه بندازیم توش بیاییم بگیم خیلی خوشمزه است بخوریم، منظورم اینه. خب اتفاقا اگر نگاه بکنیم، اگر من چاقم وزنم زیاده، قشنگ اگر منو انالایزم بکنن، غذاهایی رو که خوردم رو در نظر بگیرن و خونم آزمایش کنن، میبینن که من مالنوتریشن دارم به قول امریکایی، یعنی تغذیه‌ام کمبود دارم تو مواد خوردنی. خب نوتریشن خوب، مواد غذایی خوب نرسیده به بدنم، با اینکه وزنم هم زیاده. چربی خوب چاقی نمیکنه. زیاد از حد بخوریم بله، ولی احتیاج داریم، میسوخته میشه بدن و پوست احتیاج داره. وقتی که سنمون بره بالاتر باید چربی بهش بدیم که بدن از حالت خشکی در بیاد. ببینید ما سنای بالاتر اکثرا زنگ میزنیم میگین بدنم خشکه، موام خشکه، همش میخوره، تنم میخوره. یکی از دلایل بزرگ اینه که چربی کم دارین، نه اینکه برید شما سیب زمینی سرخ کرده بخورین، نه، چربی خوب کم دارین، چربی که بدنتون احتیاج داره کم دارید. حالا دربارش صحبت میکنیم که چه چربیایی خوبه. چربی خوب، یکی از چربیایی خیلی خوبی که ما میتونیم به بدنمون بدیم ناتها هستن، حالا آجیلها هستن، ولی نه به صورت بوداده و نمک زده و چون بعضی هم حالا با ترشی هم میزنن یا آب لیمویی داره بله خوشمزه است، نه، را خام، نات خام، گردوی خام، بادوم خام، پسته خام. البته سعی کنید که تو آب بذارید خیس بخوره یکی دو ساعت بعد نوش جون کنید. زیاد هم احتیاج نداریم برای اینکه گرمه و بدنتون تمام جوش میزنه، نه، اونم حواستون باشه. بعد چربی های خوب دارم میگم، آووکادوه بسیار چربی خوبی میده به بدنمون، جلوی بیماری قند رو میگیره، کلسترول خوب رو میبره بالا، سوخت ساز بدن رو میبره بالا. زیاد زیاد بخورم، روز 5-6 تا بخورم، هر چیزی رو بخورم ممکنه چاق بشم، ولی خب آووکادو چربی خوب به بدنم میده. نه، یکی دیگه از چربی های خوب تخم مرغه. تخم مرغ چربی خوب داره. خب البته تخم مرغ همه مواد غذایی رو داره، بسیارم خوبه. یکی دیگه ماهی از دریای آزاد آلاسکاست، نه اتلانتیک. اینو خواهش میکنم بخونید، ماهی سمن که از آلاسکا، از وایلد، اینجا میگن وایلد سمن، خب ماهی که از دریای آزاد گرفته شده و از آلاسکا، از اتلانتیک نه. اینا چربی های خوبه. یکی دیگه از چربی های خوب اسپراوت کردن، یعنی جوونه ها که ما توی کالچر ما ایرانی ها هست، ما این کارو میکنیم، ولی خب اکثرا فقط برای عید این کارو میکنیم. تمام سبزیجات دانه ها رو ما میتونیم اسپراوتش کنیم، یعنی جوونه رو بگیریم بزنیمش، بهترین ویتامین بی داره، یعنی اصلا ویتامین بی که ما از مثلا گندم میتونیم بگیریم، یعنی علف سبزه گندم منظورمه، از هیچ چیز دیگه ای نمیتونیم بگیریم. 99 تا المنت توش داره. خب وقتی که بلند که شد، هر روزی مقدار خیلی کمی بزنین که حالا با اون دستگاه ها جوسش رو بگیرین بخورید، تلخه، با آب میوه یا آب سبزی های دیگه قاطی میکنین، ولی خیلی کم احتیاج دارین، همون احتیاجات بدنتون رو برآورده میکنه. همه چی، تروبچه، آلفا آلفا، همه چیزو، عدس، همه رو میتونین جوانه کنین. حتی اگه تو آپارتمان هم زندگی میکنید، یه جای کوچیکی روی تراسی جایی بذارید، روشو قیچی کنید و بخورید، تو سالاد بریزین، هر جوری که بخورین بسیار بسیار مفیده. اینا چربی های خوبیه که ما میتونیم بخوریم، به جای ترانس فت بخوریم، به جای سبزی های که روغن هایی که هست، وشتبل اویلی که هست، تمام اونا پروسس شده است، تمام اونا حرارت بالا بهش دادن که رنگ و بوشو بگیرن، خوشگلش کنن، خوش رنگش کنن، شفافش کنن، که من خریدار بگم چقدر تر و تمیزه برم بخرم. اینا
دشمن شماره یک قلب ما هستن. خطرناکترین مواد غذایی هستن که برای بدن ما لازمه، ما به بدن خودمون میدیم و هیچ احتیاج هم به اینا نداریم. و سچرتت فت ها، اینا رو در حال حواستون باشه، سوال بیشتری داشتین از من بکنین. و یکی دیگه از روغن های خیلی خوب که مقاومت زیادی در مقابل حرارت داره، تا 700 درجه رو همیشه گفتم، روغن نارگیلیه که را باشه، سچرت نباشه، پاسچرایز نباشه و اینجور چیزا. درود بر شما، بفرمایید. الو خانم دکتر میترا، حال شما؟ مرسی، خیلی ممنون، خوب هستین شما؟ مرسی، خوبی شما؟ مرسی مرسی، بفرمایید. میخواستم خواهش بکنم که من ببینم که روز 8 لیوان آب جذب بدن میشه یا خیر. اینا 8 لیوان آب جذب بدنتون میشه یا نه؟ بله بله بله. اوکی چش. بله بله بله، خواهش میکنم که راجب به گفتین که دستگاه های آب، آب راجب دستگاه های آب تو زیاد از این بابت یک خواهی بیشتر باید صحبت بکنیم. خواهش میکنم. چشم چشم، مرسی مرسی مرسی، خواهش میکنم. خواهش میکنم. مرسی مرسی، خواهش میکنم. خدا نگهد. بابا درود بر شما، بفرمید. الو جانم، بفرمایید. سلام خانم دکتر. درود بر شما. این صدای تلویزیون اگه این موزیک نداشت. ببخشید، من یه سوال داشتم بپرسم از شما. من گل قاصدک گرفتم، چای شد، دندلیان. دندلاین، بله. بله. بعدش نوشته وارنینگ، اگه کسی مرض کلاوی داره، کبدی داره، اینا این میگه نخوره. این برای چی؟ اینکه بعد خوب بشه در کلیه کبد. چطور میشه که خوب کسی نارسی کلیه جیگرده نمیتونه بخوره؟ این چه دیرم که میشه؟ چشم، الان براتون میگم دیگه. یه سال دیگه هم هستش، من گردنم خوام به تو درد میکنه، ماسلاش کشیده شده، سیخ شده. بعد من تو تلویزیون من کجا شدم گفتم مگنیزیوم سیتریت بگیر، اونو گرفتم اسمت. بعد روش نمیشه برای قلب خود، نمیشه برای ماسل شل کردن خوبه که. ماهیچه گردن شما گرفته؟ مطمئنین ماهیچه است؟ بله، ماهیچه کشیده، بالش هم بعد شدیدن ماهیچه هم اصلا میشه سنگ شده. هم دارم فیزیوتراپی البته، ولی هم گفتم بگیرم شاید زیستر خوب بشه، ولی نمیشه برای قلب خوبه، نمیشه برای گیرنم کردن گردن خوبه که. خیلی حالا براتون یه سوال دیگه هم بگرسم، این هم عوض میخواه. آبیشن چی میشه انگلیسیش؟ آبیشن، بله، ارگانو. ارگانو بس میگن که ارگانو آبیشن میشه. بله، ولی یه جا میگفت آبیشن، یه کسی میگفت آبیشن، آبیشن ارگانو، ارگانو ان ارگانو میشه. ارگانو، خب بله، و همین خواستم فهمید که نمیم، بله، هم ارگانو. خیلی ممنون جواب سوال من بدید. خواهش بکنم. ببینید، درباره 8 لیوان آب پرسیده بودن، خیلی جالبه چون همه میگن روزی 8 لیوان آب باید بخوریم. درسته؟ باز اینم شاید ما همه رو گوش نمیدیم، من خودم هم جزو شما هم، فکر نکنین که میگم شما هستین من نیستم، منم همینم. در حقیقت این یه چیزیه که به صورت عام میگن، ولی اگر شما میخواین بدونید چقدر بدن شما آب لازم داره، یک، اگه کسی هستین که ورزش میکنین، به طور کلی بدن به این صورت آب احتیاج داره. وزن بدنتون رو نصف کنید، به آنس حساب کنید، به همین سادگی. یعنی اگه 120 پوند هستین، درسته، میشه 70 پوند، 70 آنس آب لازم داریم، 70 آنس به این صورت آب بخورید. این استاندارده. حالا اگر من یه جایی کار میکنم که کارم یه طوری همش دارم عرق میکنم، خیلی بیشتر 120 پوندم مثلا باشم، 70 آنس دیگه به درد من نمیخوره، من خیلی بیشتر از 70 آنس بخورم. خب برای اینکه عرق دارم میکنم، املاح بدنم داره میاد پایین، باید آب جا به جاش بدم بهش، والا بیوش میشم. مثلا اگر تو جای خیلی خیلی داغ یا روی سقف ساختمون اگه کار بکنم. خب و همینطور اگر ورزش خیلی زیاد بکنید، اگه بدوید آب بیشتری احتیاج دارید دیگه، به اون وزن و تقسیم بر دو کنید معنی نمیده همه جا. یه بار دیگه میگم، وزن و تقسیم بر دو کنید به آنس همه جا معنی نمیده، این یه چیز استاندارده. خب اگر کسی هستین که خب
چایای گیاهی زیاد میخورین، خب اونو آبتون رو باید کمتر بخورین، مسئله نیست، میتونید آبو کمتر بخورید. اگر که زیاد فعالیت بدنی ندارین کمتر بخورید، ولی اگر هوس آب ندارید باید آب بخورید. خب به تشنه بودن و تشنه نبودن نیست، خیلی ها اصلا تشنه نمیشن، هیچ وقت تشنه نمیشن، ولی دلیل بر این نمیشه که آب نخورن. آب خوردنتون منتظر نشین که تشنه بشین آب بخورین، اون استانداردی رو که گفتم رو بخورید حداقل. خب این خیلی مهمه که چجوری دارین آب میخورین و چقدر آب میخورین. ولی اگر که من چای بخورم نه تنها، یا کافی بخورم نه تنها اون یه لیوان چای یا کافی آب حساب نمیشه، بلکه باید آب بیشتری بخورم که اون کافئین و اینا رو از بدنم ببره بیرون. و اینا چیزاییه که باید همه رو دقت بکنیم. گفتن که گل دندلاین خریدین و ببینید دندلاین اتفاقا برای کبد خوبه، کبد رو پیوریفای میکنه. من نمیدونم شما چی خریدین، از کجا خریدین، به چه شکل بوده. نه، دندلاین یکی از کاراش تمیز کردن کبده. ولی از یه طرفی بله، اگر کسی که قرص‌های عصبی داره میخوره، بیماری بایپولار داره، قرص داره میخوره، بله اینا براش خوب نیست. اینو درست گفتن، اینو باید حواستون باشه. خب هر چیزی رو نمیتونیم بخوریم، ولی بله دندلاین بهترین کاره و بهترین چیزه برای تمیز کردن کبد. یکی از چیزاییه که و حتما ببینید تلخه، در حالت عادی دندلاین تلخه یه مقداری. خب هر چیزی که تلخ باشه برای کبد خوبه. الان من خیلی جاها تو گروسری استور، تو فروشگاهایی که سبزی و اینا میفروشن، دندلاین هم میبینم که برگای چیز داره. یکی از بهترین سبزیجات دنیاست دندلاین، و اتفاقا میگن مثالش اینه که این دندلاین چون میدونه که برای انسان چقدر خوبه، یعنی شما این سیمانو دارین، یه جایی سیمانه تو جاده که آسفالت شده، از این گوشه ای آسفالت میزنه بیرون در میاد، به صورت وحشی در میاد، کسان احتیاج نیست، میدونید که ارگانیکه، هیچ مواد شیمیایی هم بهش نزدن، تو جنگلا هست، همه جا پیدا میشه. حالا که بخرید میتونید خورد کنید، تو سبزی بریزین. من میبینم بعضی از این سالادای آماده که دارن بیبی دندلاین توشه. پس بنابراین یه چیزی نیستش که استفاده نخواین بکنین، استفاده کنین، برای کبد فوق العاده خوبه. ولی خب یه کس هم نمیتونن همه چی رو استفاده کنن، خیلی چیزای خوب تو دنیاست که همه کس نمیتونن استفاده کنن. در مورد ماهیچه ها گفتیم، بله مگنزیوم یکی از کاراشینه. حتی اگر من داشتم کسایی که زنگ زده بودین گفته بودین شب تو خواب ماهیچه‌تون میگیره یا میپره، وقتی که همون کلسیوم مگنزیومو یا خود مگنزیومو بهتون دادم دیگه خوب شده بودین. اگر مطمئنین که ماهیچه‌تون میگیره، گرفتگی ماهیچه دارین، مگنزیوم براتون فوق‌العاده خوبه، هیچ بدی هم نداره. بله این همین سوال بود. درود بر شما، بفرمایید. سلام خانم دکتر. درود بر شما، حالتون چطوره؟ مرسی. من یه پسر دارم، 37 سالشه خانم دکتر. 37 سالشه. بله. اون وقت بعد تنفسی، ناراحتی تنفسی کم پیدا کرده. بله. رفت دکتر، اومد دکتر بهش گفته که تست نفس کرده ازش و بعد بهش گفته که در عوضی که نو باشه سه شماره است. خب اون وقت بعد همون موقع یه شاتی بهش داده، میخوام ببینم چه شاتی زده برای تنفسش. چی زده؟ میدونین چی زده بهش؟ والله الان گفتن از به نارد شدم نفهمیدم خانم دکتر. آکه کورتون زده؟ نه کورتون نه، یه چیز دیگه. خیلی باش دیگه؟ اون وقت بعد میخوام ببینم این خطرناک که از نو بسه بوده. پسر شما سیگاری چیزی میکشه؟ نه
نه خانم دکتر، ابدا. ورزش میکنه؟ نه مشروب میخوره، نه سیگار میکشه. مطمئنی؟ نه شما میدونید که هیچ موادی بله. چیزی مصرف نمیکنه. اوکی اوکی. نه بعد ورزش میکنه؟ آسم هم داره. آسم داره؟ آسم داره. اوکی. به خاطر همونه که یه ناراحتی تنفسی، پس از اونه، از بیماری آسمه. خب دیگه چه چیزایی بهش گفته؟ چیا میتونه بخوره، چیا نخوره؟ حالا توستای مختلف ازش کرده، گفته بعد به میگم. اوکی. این امروز تست کرده که اینطوری شده. اوکی. یعنی امروز نفسش گرفته فقط؟ نه چند روز بود از نفسش ناراحت بود. شما کجای آمریکا زندگی میکنی؟ من لانگ آیلند. لانگ آیلند زندگی میکنی. خب باشه. خب ببینم یه خیلی خب ببین، اولین کاری که پسر شما باید بکنه کارشون چیه؟ کار لباس فروشیه. لباس فروشیه، یعنی بوتیک و مغازه چیزی به این صورت دارن. خب یک میتونه، چون میدونین که به لباس ها یه اسپری میزنن، خب که اینا حالت نوعی داشته باشن، حالت کهنگی به لباس ها نزنه. بعضی ها خیلی حساسیت دارن، امکان داره به همون چیزی که به این لباس ها میزنن پسر شما حساسیت داره و تنفسش به خاطر همین ریش اذیت شده. یک، چون من خودم بعضی از فروشگاه ها میرم که لباس بگیرم نمیتونم نفس بکشم، واقعا این چیزو میزنن، اسپری رو به لباس میزنن که خوبم وایسه، به همه لباسا میزنن. یک، پسر شما باید همین الان لبنیاتو قطع کنه، هیچ چیز فراورده های گاوی به پسرتون ندین، بادوم زمینی به هیچ وجه ندین بهشون. بله بادوم زمینی. بله بله ندین. بعد ناراحتی معده دارن پسر نه. شما نداره؟ غذا خوب هضم میشه؟ چی؟ غذا تو بدنشون خوب هضم میشه، میدونین اینو؟ آره آره خانم. چون بعضی گاهی اوقات وقتی که پروتئین در بدن ما درست هضم نشه، ببخشید من وقت چیزو گرفتم، بذاری من از رادیو گوش، از تلویزیون گوش کنین. خواهش میکنم. سال دیگه ای که نداری؟ نه مرسی. خواهش میکنم. خواهش میکنم. درود بر شما، بفرمایید. الو جانم بفرمایید. سلام عرض می‌کنم خانم دکتر. درود بر شما. می‌خواستم ازتون بپرسم راجع به کلسیم. خب صدای اینو کم کنم. کلسیم که فرمودین هم باید که لیکوید باشه و هم منیزیم بیشتر از چیز باشه و تری هم داشته باشه، من اینو توی این هلفود استورا پیدا کردم استفاده، ولی کن که این دوزشون خیلی پایینه. اجازه بدیم من بهتون میگم، البته مگنزیومش باید بیشتر باشه از کلسیوم. بله بله. مال شما مگنزیومتون بیشتره؟ بله منیزیومش هم بیشتره، ولی کلن کلسیومی که به بدن میرسه مثلا 120. آکه الان براتون میگم، خواستم اینم اینی که شما دارین در همین حد، چون هرچی توی این فروشگاه ها نگاه کردم همشون این لیکویدا همشون همینطور. بله دیتری هاشون رو، دیتری رو باید جدا بخورید، الان براتون میگم. خیلی ممنون. خواهش میکنم. اگه میشه مانو خودتون هم بفرمایید که چشم دیتری. الان میگم براتون، الان براتون میگم. خواهش میکنم. ببینید البته داشتم اون سوال رو جواب میدادم، نخواستم که شما روی خط زیاد بمونید. ببینید وقتی که ما ناراحتی تنفسی پیدا میکنیم یا آسم پیدا میکنیم، این ریه حالت ارتجاعیش کم میشه، نمیتونه اونقدر اکسپند کنه، باز بشه و بسته بشه، به این دلیل این حالت بهمون دست میده. گفتم پسر شما امکان داره یک به خاطر نوع کارشه اون بوا بهش حساسیت داده یا هر حساسیت دیگه ای شاید داشته باشه. خب پرهیز کامل باید بکنن، اولین چیز همونطوری که گفتم لبنیات و نات بادوم زمینیه. بادوم زمینی خیلی حساسیت میاره، فوق العاده این درجهش بالاست تو حساسیت، اکثرا دیدم که حساسیت دارن، یا پروتئین رو بدنشون هضم نمیکنه، خب هیستامین بدنشون، یا آنزیم خوب بدنشون نداره. آنزیم خوب وقتی که بدن من نداشته باشه
خب اون آنزیم، یعنی مخصوصا آمالاز، آنزیم آمالاز تو بدن من کم باشه، هیستامین زیاد از حد ترشح میشه. خب و به خاطر همین به ما آنتی هیستامین میدن. یکی از دلایلش ممکنه آمالازشون کم باشه. به خاطر همین من پرسیدم در مورد غذاشون که چجوری هضم میکنن. شکر یعنی چاکلت و شیرینی رو باید بذارن کنار و کافئین. اینا چیزاییه که باید بذارن کنار. اولین چیزه بذارن ببینن که ببینید که چجوریه. اون آمپولم که من که نمیدونم چی هست، بهشون زدن، حتما به خودشون گفتن که چی زدن. حالا اگه خواستین بعدا با من تماس بگیرین، من یکی دوتا روشم میگم که چجوری یه مقداری ریهشون رو تمیز کنن، خب و نایجهشون تمیزتر بشه، شاید بتونه بهتر نفس بکشه، حالت ارتجاییش بهتر بشه. این از حالا در مورد کلسیوم، در مورد کلسیوم بله، همونطوری که قبلا خدمتتون گفتم کلسیوم حتما باید لیکوید باشه. خب حالا لیکویدش رو گاهی اوقات میارن. باید مگنزیوم توش بیشتر از کلسیوم باشه. خب اگه بتونید پیدا کنید این دوتا رو. دیتری نمیتونن به اون اندازهی که احتیاج هستش باشه، جدا بهش اضافه میکنید. بهترم هست، میدونید چه دیتریه، بستگی داره یه قطره دو قطره. همه همون دیتریمون پایینه، وقتی که سن از 30 گذشته دیتریامون پایینه. یه 3-4 قطره میگیریم 3 ماه، بعد از اون آزمایشی میکنیم، اگر خوب بود دیتری رو برمیگردونیم به یه قطره، فقط برای جذب کلسیوم در بدنم. خب حالا ببخشید، از میخوام برای جذب کلسیوم در بدنمون. خب حالا این کلسیوم باید شب بخورید چون مگنزیومش بیشتره. و یادتون باشه کلسیومی که جذب بدنتون میشه، اگر فرمول کاملی بگیرید، احتیاج نیست که اینایی که می نویسن 1000 تا 1500 تا، واقعا 1000 تا کلسیوم نیست، اصلا نیست. این ممکنه 100 تام نباشه توش. چرا؟ چرا؟ چون به اون صورتی که جذب میشه رو نمی نویسن. باید ببینین کارخونه رو اگه بشناسین میدونید که به چه شکل این اندازه گیری میکنن و روش مینویسن. خب بنابراین به اون مقداری که بدن شما جذب میشه، فرمولی رو درست کردن که بدن شما جذب میشه، اون مهمه، نه اونی که 1000 میلی گرم باشه. تازه از این 1000 میلی گرم 990 میلی گرمش بشینه تو کبدتون، بشینه تو کلیتون، به صورت سنگ بشه، جای مختلف بدن گیر کنه، آخرم کمبود کلسیوم داره، چیزی که اکثر آدمای دنیا دارن. ببینید مصرف کلسیوم تو تمام دنیا بالاست، تمام دنیا خیلی کلسیوم استفاده میکنن، ولی ببینید چقدر کم بوده کلسیوم هست، ببینید چقدر بیماری پوکی استخوان دارن. و اگه این همه کلسیوم خورده میشه و خوب باشه و جذب بشه، ایتیج دیگه این همه کم بوده کلسیوم تو ماها وجود نداشت. کلسیوم هم یادتون باشه، پوکی استخوان یه بیماری خیلی آرومیه. خب امکان داره من الان برم آزمایش بکنن، خونم آزمایش کنن، خیلی هم خوب باشه. خب بعد 4 ماه بعد مثلا یه حادثه ای، دستم رو بد پیچونده باشم، میخوام در رو ببندم یا هر چیزی، میخوام بشینم دستم رو بد گذاشته باشم، درد میگیره، آزمایش میکنم، میگن شکسته، چیزی نشد که، کاری نکردم، پوکی استخوان داری. 5 ماه پیش نداشتم، خب حالا داری. خب پس به خاطر همین، چون یه آروم آروم نشون نمیده، ما یکی از بهترین کارهایی که میتونیم بکنیم اینه که کلسیوم و مگنزیوم خوب بخوریم، یعنی درستشو بخوریم که جلوی، اگر هست الان، جلوی روند کارشو بگیره، جلوی پیشرویشو در بدن ما بگیره. این خیلی مهمه. کار ما ها هم اینه که بیایم صحبت کنیم، بگیم شما چجوری جلوی بیماری ها رو بگیرید. ببینید من همیشه میگم به بدنتون گوش کنین، چیزایی که بدنتون لازم داره رو بهش بدین. شما به بدنتون بدهکارید، ما خودم هم جزو شما.
ما به بدنمون بدهکاریم، این پایی که ما رو میکشه، قلبی که این همه داره خون پامپ میکنه، کبدی که داره اینقدر تصفیه میکنه در روز، کلیه که اونم داره همه چی رو تصفیه میکنه، اینا رو باید بهشون برسیم. خب احتیاج به توناب هم دارن دیگه، نه؟ پس همون میشه تمیزی داخل بدنمون، باید تمیز کنیم. فکر این که من غذای تمیز میخورم، میوم و میشورم، سبزیم و میشورم، غذای بیرونم نمیخورم، به خاطر همین سالمم و بدنم تمیزه، رو از مغزتون بذاریم بیرون. نه، همه این کارا رو بکنین بیرون که میرید، تماس که با هوای بیرون دارین، که این آب رو که میخورین، که از بیرون سبزیجات میگیرین، که اینا باید بدنتون تمیز بشه. سن من که میره بالا، فقط سن من البته میره بالا، و میخوام مثل سالهای قدیمم انرژی داشته باشم، که دوست دارم داشته باشم، میخوام مثل سالهای قدیمم فانکشن هام باشه، بتونم همونطور حرکت کنم، همونقدر قوی باشم، همونقدر مقاوم باشم، خب باید بهش برسم. نمیشه که غذای همینطور که خب حالا همینا رو میخورم، غذای سالمم رو میخورم، نه، باید ویتامین ها و مینرال ها یا مواد املاحی که بدن من بهش احتیاج داره رو بهش بدم. اصلا این چیزا رو قبول ندارم و به درد نمیخوره، نمیشه. یه دفعه که کم بیارم یه جایی، وقتی که میخوام اینو سر جاش بیارم، یه مقدار مشکل تر میشه، گاهی اوقات هم غیر قابل میشه، غیر قابل انجام میشه، نمیتونم این کارو بکنم. خب حالا میایم، سوالی بود که کرده بودین، من همیشه درباره این چیزا صحبت میکنم، که برای اینکه آلزایمرز نگیریم. خب آره دیگه، چون امسال گزارشی که خونده بودم، سال 2015 5.3 میلیون انسان در آمریکا توی امسال که 5 ماهش داره تمام میشه، 7 ماه دیگه مونده، آلزایمرز خواهند گرفت. من و شما میتونیم جزوش باشیم. یعنی دیگه سن آلزایمرز گرفتن انقدر اومده پایین که دیگه فکر این نیست که خب 65 به بالا میشیم میگیریم، اصلا از این خبرها نیست. میشه 40 سالگی هم گرفت، میشه. خیلی جالبه که من زنگ زده بودن، کسی اتفاقا ایرانی هم نبودن، امریکایی بودن، گفتن که یکی از بستگانشون شب خوابید، آدم بسیار بسیار فعالی، بسیار سرحال، بسیار سرحال، صبح که پاشد هیچی یادش نبود. این دیگه آلزایمرز عجیبی بود، یا داشت و متوجه نبود اصلا، تموم شد، یعنی هیچی دیگه یادش نبود. ببینید از این چیزا میتونه پیش بیاد. حالا چیکار کنیم که نگیریم؟ ماهیچه نقض ما ماهیچه است، مثل هر ماهیچه دیگه باید کار کنه، هر چقدر بیشتر کار کنه سالمتر و جوانتر میمونه. شما اگر که 40 سالتون باشه و تمام مدت ورزش کنین، یا 60 سالتون باشه، 70 سالتون باشه، همیشه ورزش کردین، ماهیچتون قابل مقایسه با یه آدم 40 ساله نیست. اگه 70 سالتون باشه، اگه که ورزش نکنین، تمام ماهیچه، دست، پاس، همه شل میشه، میاد پایین، را میفته. خب ولی اگر ورزش کنین، ماهیچه سفت میمونه، جوون میمونه، خب، و سالم. مغزمون هم همونه. خب من اگه از مغزم استفاده نکنم، این ماهیچه کار نکنه، مثلا این خاصیتش رو از دست میده، کارش رو نمیتونه بکنه. یعنی اون مسئلهی که میگن آدم سنش میره بالاتر، مغزش کمتر میشه، حواسش پرت میشه و اینا، درست نیست. نه، خانوم ها و آقایونی هستن بالای 80ن، بالای 85ن، حافظشون از من و شما خیلی بهتره، خیلی قشنگ شماره رو حفظ میکنن، نه اینکه رو اسپید دایل تلفنشون باشه، شماره خودشون هم حفظ نباشن. بعضیا که امروز میخواستن شماره تلفن بدن، شماره شون هم حفظ نبودن، باید میزدن ببینن. و واقعا شماره تلفن خودمون ما اکثرا حفظ نیستیم. حالا من حفظم بدن که مجبورم تو تلویزیون اعلام کنم.
چند تا از شما 10 تا شماره تلفن حفظین الان؟ نیستیم دیگه. بچه های ماها بدتر از ما. ما باز بچه تر که بودیم، تو دبستان که بودیم، دبیرستان که بودیم، شعر حفظ میکردیم و من میدونم خیلیاتون شعرهای بچگیتون هنوز حفظین، شعرهای دبستانتون حفظین، انقدر باید میخوندیم. خب اینا این مغز کار میکرد و هنوز یادمونه دیگه، مغز کار نمیکنه. جدول ضربی وجود نداره. سه رقمی در چهار رقمی، شش رقمی در هفت رقمی، ما بعد جمع و ضرب و تقسیم میکردیم. الان کی این کارو میکنه؟ خب حالا اینکه در سطح دبستان و دبیرستانشه، بالاتر هم که بیایم همه چی حالا کامپیوتره. احتیاج نیست حفظ کنیم. از یکی سوال که میکنیم بلافاصله میره کامپیوترش، جوابو اینجا نداره کسی دیگه، میگه دیگه احتیاج نیست، تو کامپیوتر هست. اگر زمانی بیاد که ما صبح پاشیم تمام کامپیوترهای دنیا از کار بیفته، چه اتفاقی میفته؟ واقعا چی میشه اگر هیچ کامپیوتری دیگه کار نکنه؟ دنیا فلج میشه. من به خونه دخترم هم نمیتونم زنگ بزنم، تلفن دستیرم بگیرن ازمون. ببینید اینا مغزمون کار نمیکنه. ما عادت کردیم. مگه چندین سال پیش جی پی اس بود که ما میرفتیم هر جایی، همه جا همه میرفتن، فوقش یه بیراهه میزدن میمدن میپرسیدن. خانوما البته همیشه میپرسیدن، آقایون هیچ وقت نمیپرسن. خانوما میپرسن آدرس کجاست، چطوریه، میرفتن سر جاشون. ولی الان اصلا احتیاجی نیست دیگه. خونه خواهر و مادرمون هم میخواییم بریم دیگه فکر نمی کنیم. این مغزه کار نمی کنه. خب حالا باید بپیچی دست راست و چپ، این جی پی اسه باید بگه حالا بپیچین دست راست، حالا بپیچین چپ، خونه چهارم دست چپ مثلا خونه هست. استفاده ای نمیشه. به خاطر همین این همه آلزایمرز یکی از دلایلش ها، یکی از دلایل بزرگشه. تو ظرفای آلومینیومی و استفاده از آلومینیوم، یکی از بزرگترین بزرگترین اختراعی که نسل بشر به خودش داده، ظرفهای آلومینیومی یک. حالا که دیگه آب رم توی کنای آلومینیوم درست میکنن که چقدر آلومینیوم به بدنمون میرسونه. هر چیزی هم که بخواین دیگه توش آلومینیوم داره، تمام دئودورانت ها توش آلومینیوم داره، خمیر دندون ها توش آلومینیوم داره. آیا خمیر دندون کاری نمیکنه؟ آیاتون باشه، خمیر دندون بر دندون شما، خمیر دندون کاری نمیکنه، غیر از اینکه ممکنه بوی خوب داشته. همین آنزیمای دهنتون آب میبره. یک تازه آلومینیوم هم داره. و گفتم که جای خمیر دندون چی میتونید استفاده کنید؟ پراکساید هیدروژن پراکساید 2% که 3 برابر رقیقش میکنید و بعد از اینکه دندونتون شسته اون رو رینزش میکنید. و تازه با فرانکینسن هم میتونین مسواک کنید دندونتون رو. بس چیزی نیستش که استفاده نکنید خمیر دندون، چی جاش استفاده کنید. به هر حال همه چی آلومینیوم داره. پس تا جایی که میتونید از آلومینیوم باید کناره گیری کنید، از ظرفای پلاستیکی باید کناره گیری کنید. ببینید مایکروویو رو هنوز کسی تا الان صراحتا نگفت از مایکروویو استفاده نکنین، آلزایمرز میاره یا یه چیزی میاره. ولی خب استفاده نکنید خیلی بهتره، مخصوصا اگر میخواین استفاده کنید حداقل تو ظرفای شیشه ای استفاده کنید. این پلاستیکی ها رو نذارین، که خود پلاستیک هم حل میشه میره تو غذا و ما میخوریمش. این خیلی اخونه ها رفتم دیدم ظرفای پلاستیکی دورش انگار کنده کنده پوسته و اینا داره توش. چی شد؟ آره گذاشتیم تو مایکروویو اینجوری شد. آیا فکر کردیم چرا اینجوری شد؟ خب کجا رفت این پلاستیک؟ آب شد. آیا پلاستیک غذاست؟ ما پلاستیک خوریم؟ کدوم قسمت از بدن ما میتونه پلاستیک رو حل کنه، هضم کنه و دفع کنه؟ به این چیزا خواهش میکنم توجه کنید. درسته من میگم خیلی چیزا رو نخورید، ولی دلیلش هم ببینید دارم میگم بهتون. برای جلوگیری از آلزایمرز حالت ورزش سر جاشه، خیلی کمک میکنه ورزش و هوای، مخصوصا تو هوای آزاد ورزش کردن، گرفتن اکسیژن. اصلا ببینید نفس عمیق کشیدن اکسیژن میده به مغز، مغز بهتر کار میکنه. این یه چیز طبیعی ساده همه باید انجام بدیم ولی توجه نمیکنیم بهش. نفسمون هم که اصلا نفس نمیکشیم، یه چیزی از دماغ تا گلومونه، اصلا هوا
نمیره تا انتهای ریه. من از وقتی که دارم حرف میزنم یه دونه نفس درست حسابی هم نکشیدم. نفس باید این اکسیژن بره تا انتهای ریه به تمام نای نایجک برسه، که این کارو نمی کنیم. خب همینطور اکسیژن میرسه به مغز و برامون خوبه. خب تمام D3 این ثابت شده. من از D3 چقدر گفتم؟ 70% با 70 و بیشتر از 70% کسانی که آلزایمرز یا دمنشیا یا پارکینسون، حالا تو این رشته هر کدوم رو میگیرن، D3 بدنشون پایینه. در ضمن اگر D3 بدنتون به اندازه کافی باشه، الکی هم چاق نمیشین. اینو یادتون باشه. در ضمن این قسمت خوبه و حتما یادتون میمونه. خب تازگی ها، البته نه تازگی ها، من با خیلیاتون صحبت میکنم که رفتین آزمایش دادین، گفتم D3 رو اندازه گرفتن، گفتن نه نه. و یه خانومی امروز اتفاقا صحبت میکردن، گفتن من خودم رفتم تو آزمایشگاه بهشون گفتم D3 رو هر چی گفتم اندازه نگرفتن، در حالی که باید به دکتر بگیم بنویسه. نمی نویسن. بعضی از آقایون دکتر رو یادشون میره. شما میتونین یاداوری کنین که D3تون رو حتما اندازه بگیرن. D3 باید بالای 50-60 باشه. وقتی که 30 بود، 35 بود گفتن خوبه، قبول نکنید. خب مخصوصا ببینید ممکنه خوب باشه، ولی نه اون D3 که من دارم ازش صحبت میکنم جلوی بیماری رو بگیره، جلوی آلزایمرز رو بگیره، جلوی ناراحتی‌های قلبی رو بگیره، جلوی سرطان پوست رو بگیره. خب اینا باید بالای 50 باشه، پایین 100 باید باشه، زیادش هم که میدونید چیز میکنه. مگنزیوم به اندازه کافی باید بهتون برسه، زینک باید به اندازه کافی بهتون برسه، چربی خوب essential fatty acid بهتون برسه. خودتون مغزتون رو امتحان کنین، گاهی اوقات یه چیزایی رو بخواین حفظ کنین. ببینید به خیلیاتون زنگ که میزنی میگین آره دارم آلزایمرز میگیرم، میگم خب نشانش چیه؟ یادم میره کلیدو کجا گذاشتم، برق خاموش کردم، گاز خاموش کردم و خونه اومدم بیرون، گاراژ رو بستم. ببینید بعد به این نتیجه میرسیم که نه، ایشون حواسشون پرده، یعنی توجه نمی کنن در حقیقت که ما اونو میگیم بابا دارم آلزایمرز میگیرم. البته ممکنه بگیریم، ولی نه به این زودی ها. بی توجهی خودتون رو با آلزایمرز اولا اشتباه نگیرید. ما خیلی همون بی توجهیم. من دارم با تلفن حرف میزنم، از بیرون اومدم، کلیدم یه جایی میذارم، کیفم یه جایی میذارم رو تلفنم و بعد دنبال کلیدم و کیفم میگردم. این دلیل بر آلزایمرز نیست، این دلیل بر بیتوجهی ماست. همینطور خیلی اگه آلزایمرز داشته باشم، یک مسئله رو سه بار میگم تو خونه، البته نه تو تلویزیون. میگم مثلا من دیروز رفتم خونه فلانی این کار کردم، اونم این حرف رو به من زد، منم این حرف رو زدم. یه رو به بعد تو مرتبه من اینو میگم، حالا با هر کسی که هست، من اونجا رفتم این کارو کردم، نیم ساعت دیگه، یک ساعت دیگه دوباره میگم بابا گفتی. نه من نگفتم. چرا شما گفتی این حرفو؟ این میشه. یا دیروز یکی اومد خونه ما، پس فردا زنگ میزنه میگم من خیلی وقت تو رو ندیدم و واقعا اصلا هم یادم نیست که اومده خونه من. اینا میشه نشانه های آلزایمرز. بی توجهی رو با آلزایمرز جدا چیز بکنید. فرمنت کردن سبزیجات، هم خوردن سبزیجات هم فرمنت کردن یا تخمیر کردن، که من اینقدر همیشه میگم و چقدر خوبه برای معده‌مون، چقدر اگر من کوچکترین ناراحتی معده دارم یا افراد خانواده من دارن، چقدر به ما کمک میکنه و درست کنیم و تو خونه بذاریم و همینطور جلوی آلزایمرز رو میگیره. برای اینکه چرا؟ خب الان دلیلش میگم. به دلیل اینکه میکروب های خوب رو میبره بالا. میکروب خوب میره بالا، سیستم دفاعیمون میره بالا. سیستم دفاعیمون میره بالا، بدن بهتر کار میکنه، از این چیزای اضافی رو راحت‌تر میتونه بندازه بیرون. میکروب های بد اجازه ندارن که عرض اندام بکنن و بتونن تخریب در بدن ما به وجود بیارن. خب چندین تریلیون، صد تریلیون میکروب تو معده‌مون هست. میکروب های خوب هست، فانگس ها هستن، میکروب های بد هستن، همه اینا هستن. خب پس باید انقدر میکروب خوب بالا باشه که اینا
حق انجام دادن کاری رو نداشته باشن. یکی دیگه از کارهایی که نباید بکنیم و اینو تو تحقیقات زیاد نشون دادن و من مقاله دربارش زیاد خوندم و موافقم هستم خودم، نزدن فلوشاته. تحقیقات نشون داده که فلوشات میتونه کمک زیادی به گرفتن آلزایمرز بکنه. خب پس یکی از کاراش اینه که چلوی فلوشاتتون رو بگیرید. ولی شنا کردن یکی از کارهای خوبیه که میتونید انجام بدید. اگر توی جایی هستین که سخت سرپوشیده حتی داره که بتونید از این بعد الان که دیگه هوا گرمه و از خدا میخواین که برین توی هوای آزاد، ولی که حتی زمستون هم یا جایی سردم زندگی کنید، میتونید از استخرهای سرپوشیده استفاده کنید. و چون اونم یکی از دلایلش اینه که اکسیژن زیاد مجبورین بگیرین، خب، و این کمک میکنه بهتون که آلزایمرز نگیرین. شنا یکی از بهترین کاراست. اگه کسی رو در خانواده دارین که در معرض آلزایمره یا آلزایمرز داره، ببرید شنا هر روز و غذای سالم بدین، کوکیوتن بهش حتما بدین، آلفا لیپویک اسید بدید و ویتامین های خوب بهش بدید. ویتامین ها و مینرال ها بهترین کمک رو به بیماران آلزایمرز، دمنژیا و پارکینسون میکنه، بی نهایت بهتر از داروهایی که برای همه درست کردن اون داروهایی که میدن به ماها، به ماها که یعنی به هر کسی که بیماری آلزایمرز داره بخوره. بنابراین سعی کنید که اینا رو بدین، مخصوصا کوکیوتن، مخصوصا آلفا لیپویک اسید. بنابراین این کار است. حالا اگر که شما تشریف دارین در اوله، اگر در چیز شمال کالیفرنیا هستین، فردا شب بر روز یک شنبه حتما میبینمتون. آگهی رو دوباره گذاشتن، این بر روز یک شنبه است، ولی خب فردا شب هم ساعت 8:30 توی کمبل کامیونیتی سنتر هستم و شما رو به خداوند میسپرم و امیدوارم که هفته بسیار نازنینی داشته باشین، بسیار خوبی، در آرامش و خنده های بلند و فراوان و سلامتی. تا هفته آینده، خدا نگهدار. Say goodbye to your pain. Find your health and happiness in Dr. Mitra's 100% certified organic products. Dr. Mitra's products reduce the risk of multiple illnesses from children to the elderly. Ships worldwide. Leave your health and happiness in the hands of Dr. Mitra. Or reach us at www.mitrahealth.com. For more information or to order, please call us at area code 415-450-5044. आप कहीं भी हो, किसी भी हालात में हो, अपनी जिंदगी में सुकून और आराम लाइए। खूबसूरती और जवानी आपका हक है। आपकी जिंदगी के सफर में खूबसूरती और खुशहाली बांटने में डॉक्टर मित्रा ज़कारियाई हमेशा आपके साथ रहेंगे।